چنگیزخان و هجوم به بلوچستان فعلی. در واقع بعد از مرگ چنگیز تا روی کار آمدن ایلخانان، یعنی از 1227 تا 1256 میلادی و سپس از ایلخانان تا تیموریان، یعنی از 1356 تا 1370 میلادی، دوره‌هایی در تاریخ این سلسله‌های محلی بودند که با فراغت، قدرت و اختیار بیشتری حکومت می‌کردند و با روی کار آمدن حکومت‌های مرکزی مغولی اختلافات و نبردها آغاز می‌گردیدند. ملوک مکران 1200 تا 1648 میلادی. انتساب این خاندان مهم و اشرافی بلوچ به خاندان اشرافی دیگری در دوران خلفای عباسی می باشد که از آن تحت عنوان خاندان معدانی بلوچ یاد می شود که آنها در واقع حاکمان بلوچ تباری بودند که برای نزدیک به 100 سال از آغاز قرن سوم هجری قمری تا آغاز قرن چهارم هجری قمری حکومت بر مکران را بر عهده داشتند. این سلسله بر سراسر سرزمین بلوچستان در ایران و افغانستان امروزی، مکران شرقی و غربی، بخش‌هایی از کرمان و بنادر خلیج فارس، هرمزگان فعلی تا حدود قلات در بلوچستان پاکستان و نواحی جبال قفس و جبال بارز در کرمان حکمرانی می‌کردند. اما اصلیت حکومت آنان بیشتر در مکران بلوچستان بوده است. ماجرای تأسیس این حکومت به میر جلال خان ناجی برمیگردد که در واقع مغولان را با زیرکی، رشادت و اتحاد با راجپوت‌های هندی از مکران فراری می‌سازد و پس از او نیز ملک تاج‌الدین ابوالمکارم بلوچ و فرزندان وی به عنوان حاکمان این سلسله شناخته می‌شوند. در رابطه با رسمیت پادشاهان این سلسله اینطور نقل می‌شود که ملک ناصرالدین از شاهان ملوک مکران هنگامی که به دربار ملکه ترکان خاتون وارد می‌شود، این گونه مورد خطاب قرار می‌گیرد: پهلوان ملک ناصرالدین، سلطان کیچ، خسرو مکران. ابوالخطاب و معزالدین، همچنین مارکوپولو جهانگرد و سیاح مشهور در زمان حکومت ملک تاج‌الدین ثانی، یعنی در سال 1273 میلادی به مکران آمده و در کتاب خود می نویسد: مکران سرزمینی مستقل بوده و امپراتوری مستقل ملک‌ها در آنجا وجود دارد که دارای یک پادشاه و زبان مخصوص به خود هستند. مارکوپولو می‌افزاید که گروهی از مردم این منطقه بتپرست بودند و اقوام گوناگونی را شامل می‌شده است. ملک دینار معروفترین حاکم سلسله ملوک مکران بوده است که برجی در قلعه بنپور از یادگارهای او و به نام او نامگذاری گردیده و با لقب شاهد عادل در بین شاهان این سلسله شناخته می شود. خانات کلات، یک سلسله محلی در توران یا بلوچستان شرقی که در منطقه کلات در سال 1400 میلادی تقریباً بنیان گذاشته شده و به مرور زمان تا سایر مناطق بلوچستان فعلی از جمله مکران پیشرفت نمود و تا سال 1955 میلادی حکومتشان بر بلوچستان فعلی ادامه پیدا کرد. ملوک مهربانی. ملوک مهربانی یا مهربانیان دودمانی از پادشاهان محلی سیستان بودند که بیش از 300 سال از 1236 تا 1537 میلادی بر سیستان حکمرانی می کردند. از نسل صفاریان بودند و پایتخت ایشان زرنگ بود. زبان رسمی ایشان فارسی بوده است و سومین سلسله اصیل بومی منطقه سیستان پس از سلسله های صفاریان و ناصری ها به شمار می روند.
این سلسله به دنبال دادخواهی و استقلال طلبی در پی حملات مغول در سیستان شکل می‌گیرد. نهایتاً پس از گشودن سیستان به دست تیمور لنگ در سال 1402 میلادی، همکاری نزدیک مهربانیان با تیموریان خصوصاً در دوره شاهرخ تیموری مایه آبادانی سیستان شد. ولی تا قبل از آن حکام این سلسله با مغولان همواره در جنگ و پیکار بودند. نهایتاً آخرین حکمران این سلسله تصمیم می‌گیرد تا اقتدار صفویان را به رسمیت بشناسد و در نهایت سیستان را به صفویان واگذار کند و به حکومت مهربانیان بر منطقه پایان دهد. ایلخانان 1256 تا 1356 میلادی. پس از تشکیل حکومت ایلخانان و مستقر شدن مغولان در ایران، گزارش‌های موجود درباره مناطق مکران و سیستان در پیوند با مناطق همجوار بسیار پراکنده است. آنچنان که وصاف از تمرد ملک شمس الدین، حاکمی از سلسله ملوک مهربانی در دوره هولاکو یاد می‌کند. هولاکو خان فرماندهی به نام طغور برای سرکوبی ملک شمس الدین می‌فرستد و فرمان می‌دهد که پوست او را بکند و پر از کاه کند و برای وی بفرستد. ملک شمس الدین چنین در مقام پاسخ برمی‌آید که گر هیچ عنان به سوی کابل تابم، یاقوت طغر از طغر بستانم. این دو سپاه در حدود سیستان با هم روبرو می‌شوند و لشکر طغور شکست می‌خورد. خودش کشته می‌شود و همان معامله که می‌خواسته با شمس الدین کند با خود او انجام می‌دهند. تیمور 1370 تا 1507 میلادی. با برآمدن حکومت تیموریان، تیمور برای تثبیت حکومت به سیستان حمله می‌برد. از نخستین روزهای ورود تیمور و دلیل آن یزدی می‌نویسد که در این وقت والی سیستان دشمنی قوی داشت که مقابله و مقاتله با او را در حیز قدرت و مکنت خود نمی‌دید و از سر عجز و انکسار دست تضرع و اضطرار به دامن دولت و اقتدار و صاحب قران کامگار و امیر حسین استوار دراز کرد و اما علی رغم تسلیم شدن والی و حاکم سیستان آن زمان در برابر تیمور، در برگشت از همین سفر گروهی از مردم به سطوح آمده از غارت‌های مغولان به تیمور حمله کرده و دست راست تیمور آسیب می‌بیند و گویی همین آسیب دیدگی باعث از کار افتادگی دستش می‌شود. اما این آخرین باری نیست که تیمور به سیستان لشکرکشی می‌کند. دومین باری که به صورت جدی در منابع از رفتن تیمور به سیستان گزارش‌هایی وجود دارد، مربوط به سال 1383 میلادی می باشد. تیمور در این سفر نیز به ویرانی بسیاری از روستاها می پردازد. یزدی از تسلیم شدن شاه سیستان یا همان قطب الدین خبر می دهد که تیمور مشغول مذاکره با او بوده است که ناگاه دشمنان آراسته از دروازه ها بیرون ریختند و آهنگ جنگ با او می کنند. به گفته یزدی، علی رغم اینکه قرار بوده پس از جنگ اولیه صلحی برقرار شود، قریب 30,000 از بیباکان سیستان با تیر و کمان به تیمور یورش می‌برند. یزدی این هجوم را به واسطه کشتاری که تیمور پس از آن در منطقه انجام داده بود توجیه می‌نماید و در ادامه بر این نکته اشاره دارد که در حین تیرباران زخمی بر یک ران تیمور وارد می‌شود که شاید همین زخم موجب لنگ شدن تیمور در آینده و دلیل شهرت وی به تیمور لنگ باشد. ابن عربشاه گزارش متفاوتی ارائه می کند که از گزارش‌های قبلی به نظر محکم‌تر است. وی قتل و غارت و کشتار عظیم مردم سیستان در حمله دوم تیمور را نه تقصیر مردم سیستان و حاکمش، بلکه همان کینه‌ای می‌داند
که تیمور از سفر اول به سیستان در دل داشت. وی می نویسد که تیمور مردم سیستان را با تعهد و سوگند بر سلاح کرد و سپس شمشیر بر آنها نهاد و هر جا بنایی می دید ویران می ساخت و بر هر گوشه درخت و گیاهی می یافت از ریشه می انداخت. نتیجه: از آغاز حمله جغتای پسر چنگیز به منطقه سیستان و مکران تا پایان حضور مغول‌ها در منطقه، باید اینطور گفت که مردم منطقه همیشه از غارت مغولان کینه به دل داشتند و مقاومت فراوان از خود نشان می‌دادند. هر زمان که مغول‌ها ضعیف می‌شدند و یا حکومت خودشان قدرت می‌گرفت، علیه آنان قیام می‌کردند و همیشه پذیرا و حامی مخالفان حکومت بودند. دلایل ناآرامی و نبردهای پی در پی در منطقه را در واقع میتوان بر چند پایه استوار دانست. 1. جغرافیای منطقه‌ای. 2. روحیه جنگجویی و عدم تمکین مردم از حکومت مرکزی و کمک به مخالفین حکومت. 3. کینه شخصی امثال تیمور. از دید ابن عربشاه، نتایج این حملات خسارات جبران ناپذیری بر این مناطق داشت که شاید روی تحولات توسعه‌ای در این مناطق تا به امروز تأثیر داشته است.